سلام. این اولین ویدیو کانال پیسی ساگاه. تو این کانال ما بیشتر به گذشته کامپیوتر شخصی یا همون پیسی ها میپردازیم. بریم ببینیم اون قدیما، زمانی که ویندوزی نبود، نرم افزارا به چه صورت بودن، سیستم عامل به چه صورت بود و بازی ها چه حال و هوایی داشتن. خب قبل از اینکه ویندوز باشه، سیستم عامل زیادی رو کامپیوتر شخصی اومدن و توانایی‌های مختلفی هم داشتن، اما یکی از ماندگارترین و پر استفاده ترین اونا سیستم عامل MS DOS بود. این سیستم عامل در زمان خودش نسبتاً راحت و قدرتمند بود. یه رابط کاربری داشت که رابط کاربریش اصلاً گرافیکی نبود و بر پایه متن بود. یک صفحه سیاه با نوشته‌های سفید. خب دیگه صحبت کردن کافیه، بریم و ببینیم که در عمل چه خبره. خب من برای اینکه بتونم یه کامپیوتر قدیمی رو شبیه سازی بکنم از یه نرم افزار استفاده کردم که کارش ایمولیشنه و اسمش x86 باکس هست. این نرم افزار رو صفحه دارید میبینید. یه کامپیوتر قدیمی تعریف کردم با سخت افزاری که مناسب این آزمایش باشه. یه مادربرد i440BX AOPEN از برند AOPEN، CPU پنتیوم پرو 200 مگاهرتز، 64 مگابایت رم که البته 64 مگابایت رم خیلی زیادیه برای کامپیوتر اون دوران. اون موقع صحبت از 512 کیلوبایت، 1 مگابایت و یا 2 مگابایت بود. یک کارت گرافیک ترایدنت 9680 که جزء کارت‌های گرافیک خیلی قوی زمان خودش بود. 120 مگابایت هارد دیسک از نوع IDE، یه فلاپی دیسک 3.5 اینچیه 1.44 مگابایتی و یه CD رام 52X با سرعت 52X که البته این CD رام هم جزو لوازم جانبی بود که بعداً به کامپیوتر اضافه شد، خیلی سال بعد از اون زمانی که ما میخوایم با این داس کار بکنیم، این ورژن داس. خدمت شما هست که یه کارت صوتی ساوند بلاستر 16 که اون هم جزو لوازم جانبی خاص بود که بعدها به کامپیوتر اضافه شد و ما بعدم ازش توی سیستم عامل جدیدتری که با هم تست میکنیم استفاده میکنیم. یه کارت شبکه و یه موس و کیبورد، 2 تا پورت سریال و یه پورت پارالل. همه اینا به صورت مجازی هستن و به صورت دیفالت خیلی از اینا روی کامپیوتر قدیمی بودن. خب من برم ماشین مجازی رو استارت کنم. خب این داره سیستم روشن میشه، داره هارد دیسکا رو تشخیص میده و دستگاه جانبی و الان آماده به کاره. اون پایین که نوشته C:\\, علامت بزرگتر، این در حقیقت پرامپت داس هستش. خب پرامپت داس در حقیقت جایی هستش که کاربر میتونه شروع کنه به کار. من یه لحظه فلش بک میزنم دوباره به ویندوز 11 که آخرین سیستم عاملی هستش که ما از مایکروسافت داریم و یه مقایسه کوچیکی بکنیم، دوباره برگردیم و کارمون رو ادامه بدیم. توی ویندوز 11 اگر از دستور ران استفاده بکنید میتونید به کمک ران و CMD وارد یه ترمینال بشید. من الان باز میکنم، صفحه رو بزرگ کنم که اشتباه نشه. این ترمینال ویندوز 11 هستش. خیلی شبیه داسه. چرا؟ چون در حقیقت داس ریشه اصلی سیستم عامل مایکروسافت هستش و یه جورایی خیلی چیزها رو به ارث برده ویندوز از MS DOS. خیلی دستورها شبیه همه، اما در حقیقت فرقای بزرگی با هم دارن و این کامند پرامپتی که ما اینجا باز کردیم تو ویندوز 11 و داریم باش کار میکنیم بسیار متفاوت تر هستش از داس. دستورای اینجا هستش که تو داس نیست و دستورای هستش که تو داس هست و اینجا تو کامند پرامپت ویندوز نیستش. مثلا ما اینجا دستور پینگ رو داریم به طور مثال که ارتباط ما رو با یه وبسایت چک میکنه، در صورتی که موقع MS DOS ساخته شد اصلا اینترنتی وجود نداشت یا اگر هم داشت انقدر در دسترس نبود. خب برگردیم به MS DOS خودمون.
من با دستور ور اول یک ورژن داس رو چک میکنم، ببینیم بشه MS DOS ورژن 3.31. این ورژن داسی هستش که من نصب کردم، یکی از قدیمی ترین MS DOS هایی که میتونستم نصب کنم. دلیلش هم اینه که میخواستم ویندوز 1 رو هم همزمان معرفی کنم و ویندوز 1 رو MS DOS 3 خیلی راحت و روون کار میکنه. خب وقتی ما وارد داس میشیم، اون قسمتی میشه C2 اسم درایو یا پارتیشنی که ما داریم استفاده میکنیم، که من روی این کامپیوتر فقط یک درایو دارم که درایو C هست و درایو A هم فلاپی دیسک هست که به صورت مجازی کار میکنه. حالا تو بخش بعدی باهاش آشنا میشیم. با دستور dir یه لیست از فایل ها و دایرکتوری ها میگیرم. دایرکتوری ها همون فولدر های الانن. قبلا ما بهش میگفتیم دایرکتوری، حالا تو ویندوز اگه اشتباه نکنم از ویندوز 95 به بالا ما بهش میگیم فولدر. خب لیست فایل رو که اینجا ببینید، یه فایل کامند کام داریم که این در حقیقت فایلی هستش که MS DOS وقتی که سیستم بوت میشه اجرا میشه و MS DOS در اختیار ما قرار میگیره. با این فایل یه فولدر داس داریم که فایل های خود سیستم عامل MS DOS 3 ما اینجا قرار گرفته و فولدر ویندوز که ما اینجا ویندوز 1 رو داریم که در ادامه باهاش آشنا میشیم. اول یه سری بزنیم به داس و امکانات داس. خب من با دستور cd یا change directory و اسم اون دایرکتوری یا فولدری که مد نظرمه اینجا داس وارد اون فولدر میشم. اون پایین دقت بکنید نوشته c2.backslash.das. خاص من الان وارد فولدر داس شدم، مثل زمانیه که تو ویندوز 11 یا حالا ویندوز جدید قبل از اون وارد از طریق مای کامپیوتر یا دیس پی سی وارد فولدرهای مختلف بشیم. یه همچین آدرسی هم تو آدرس بار مای کامپیوتر و دیس پی سی تو ویندوز ها می نویسه بالاش که نشون ما تو کدوم فولدر ها هست. من با دستور dir باز یه لیست از فایل ها میگیرم. تو MS DOS فایل های کام، اونایی که اکستنشن کام دارن تو ستون دوم میبینید و اونایی که اگزه هستن اینا قابل اجرا هستن. من سعی میکنم بهتون نشون بدم. تو این ردیف اکستنشن فایل ها هست یا اصطلاحاً پسوند فایل ها و ما میتونیم ببینیم که بعضی از اینا اگزه هستن، اگزیکیوتیبل یا کامند هستن و همه اینا قابل اجرا هستن. ما یه فایل داریم به اسم ادلین. این همون ادیتور MS DOS هستش تا ورژن 5. من الان باز میکنم ادیتور رو. ادلین بعد اسم فایلی که میخوام رو بنویسم. من میخوام یه فایل جدید ایجاد کنم، اسمش میذارم test.txt. خب حالا باید بگم که میخوام تو کدوم خط چی بنویسم. با دستور L میتونم محتوای فایل رو لیست کنم، هیچی توش نیست. با دستور I اینسرت میکنم خط شماره 1 رو، ببینید نوشت 1. خب حالا اینجا می نویسم hello from PC Saga. خب خط شماره 2 goodbye. خب حالا چی کار میکنم؟ حالا با دکمه کنترل Z اگه اشتباه نکنم، بله، میتونم پایان بدم و لیست کنم. ببین 2 تا خط دارم و با ای ذخیره میکنه میاد بیرون. من اینجا یه فایل دارم، فایلش آخری تست جلوش نوشته txt که اکستنشنش 30 بایت هم هست. به تعداد اون 2 تا کلمه که نوشتم حجم گرفتم. خب بریم دوباره فولدر داس رو ببینیم. یه فایل دیگه اینجا داریم به اسم GW Basic. این یکی از زبونهای برنامه‌نویسی ناستالژی هستش. بسیار یادگیری بیسیک راحته. هنوز هم البته هست. شما تو ویژوال استودیو یا وی اس کد میتونید با ویژوال بیسیک هم برنامه‌نویسی کنید. مخصوصا اینکه از وقتی که توی ویژوال استودیو دات نت در حقیقت ما از یک کامپایلر مشترک برای زبان‌های برنامه‌نویسی استفاده می‌کنیم، بیسیک، سی شارپ و اینجور زبون‌ها یک قدرت و یک توانایی ثابت دارن و فقط زبون نوشتاری فرق می‌کنه. خب ببینیم GW بیسیک که جز قدیمی ترین زبون‌های بیسیک هست. البته معادلش همزمان توی اکوسیستم هایی مثل کومودور 64، کومودور 128 که اصلا سیستم عامل با زبان بیسیک کار میکرد
یا آمیگا که توش سایمون بیسیک بود. این ورژن بیسیک هم اومد توی پی سی ها. خب یه چند تا دستور آزمایشی بزنیم باهاش آشنا بشیم و سریع ازش رد شیم. شماره خط باید بزنیم اول. به طور مثال من میزنم 10. اول رنگ ست میکنم، میگم میخوام با رنگ به طور مثال 2 و 15. عدد اول رنگ متنه و عدد دوم رنگ زمینه. خط بعدی صفحه رو پاک میکنم. خط بعدی با دستور CLS. خط بعدی میسم پرینت hello world. همین. خب حالا با F2 اجراش میکنم. ببین صفحه رو پاک کرد. رنگ شماره 15 سفید بود که گذاشت تو زمینه و رنگ سبزم شماره 2 بود که انتخاب کرد برام و اوکی. خب الان ما برگشتیم تو محیط، میتونیم با دستور لیست ببینیم برنامه‌مون و خب البته این یه برنامه خیلی ساده بود. این ویژوال بیس، این ببخشید GW بیسیک در عین اینکه خیلی زبون ساده ای هست اما قدرتمند هم بود زمان خودش. با دستوری مثل گت و پوت میشد به آدرس های حافظه دسترسی پیدا بکنی و حتی تنظیمات بایوس رو بخونی. امکانات جالبی داشت برای کسایی که خب در زمان خودشون با این سخت افزارهای ساده قرار بود کار بکنن. بد نبود. البته مشکلاتی داشت، عدم پشتیبانی از موس که خب البته اون موقع موس هم خیلی کم و تازه معرفی شده بود. از خیلی دیوایس ها پشتیبانی نمی کرد و به طور مثال پایگاه داده ساپورت نمی کرد و مشکلات اینجوری هم داشت. خب با دستور سیستم خارج بشیم و برگردیم به داس. بسیار خوب. دیدین چقدر ادیت کردن یه فایل سخت بود توی داس و یا کلاً چه محیط خب نسبتاً خشکی داره نسبت به امکانات الان. همین اتفاقا باعث شدش که مایکروسافت تصمیم گرفت ویندوز رو معرفی کنه. یک سیستم عامل گرافیکی که رابط کاربر گرافیکی داشت، اما متاسفانه باید بگم مایکروسافت خیلی تبلیغ کرد رو ویندوز و اولین ویندوزی که داد واقعا یک شکست بزرگ بود و انتقادات زیادی رو داشت. بریم با این اولین ویندوز آشنا بشیم. How much do you think this advanced operating environment is worth? Wait just 1 minute before you answer. Watch as Windows integrates Lotus 1-2-3 with Miami Vice. Now we can take this Ferrari and paste it right into Windows Right. Now how much do you think Microsoft Windows is worth? Don't answer. Wait until you see Windows Right and Windows Paint and then listen to what else you get at no extra charge. The MS-DOS Executive, an appointment calendar, a card file, a notepad, a clock, a control panel, a terminal, a print spool, a RAM driver, and can you believe it? Reversi. That's right. All these features in Reversi, all for just, how much did you guess? 500? 1,000? Even more? No, it's just $99. That's right. It's $99. It's an incredible value, but it's true. It's Windows from Microsoft. Order today. P.O. Box 286 DOS, except in Nebraska. اول وارد فولدر ویندوز میشم. حالا من DIR میگیرم لیست فولدرها، لیست فایل های ویندوز رو ببینید. کلا همینه، یعنی همین چند تا فایل تو فکر کنم 2 یا 3 صفحه خلاصه میشه، 2 صفحه و خیلی خوب خلاصه و جمع و جور بود چون واقعا ویندوز امکانات خاصی هم نداشت. خب وارد ویندوز بشیم به همین سادگی. ببینید چقدر سریع. البته یه نکته من بگم، من یک CPU پنتیوم انتخاب کردم که خب زمانی که این ویندوز 1 بود واقعا CPU پنتیوم نبودن و سالها بعد اومدن و خیلی قوی ترن، برای همین خیلی سرعت بالاتره. خب ببینید یه سری فایل اگزه داریم با طبق معمول. این در حقیقت همون چیزی که الان دارید میبینید همون مای کامپیوتر یا دیس پی سی یا فایل اکسپلورری هست که تو ویندوز جدید هست و خب اون موقع اینقدر ساده بوده. اون بالا اگه دقت بفرمایید اینجا یه درایو A داریم که فلاپی دیسکمونه، یه درایو C داریم که هارد دیسکمونه و مسیر فعلیمون هم نوشته. خب لیست فایل ها رو داریم که تو این فولدر ویندوز نشون داده. اولیش فایل کلک هستش که همون کلکولیتوره. این ماشین حساب ویندوزه
1. یعنی این اولین ماشین حسابیه که تو ویندوز اومد، توسط مایکروسافت ارائه شد و ما الان خب ورژن خیلی کاملتر و ساینتیفیک و حالا با امکانات بیشتر داریم تو ویندوز ها میبینیم. برم من اینو ببندمش، بریم با یه چند تا از نوستالژیای اون موقع آشنا بشیم. کلندر که هنوزم هست، تقویم ویندوز و جالب اینجاست که آلارم داره و میتونه نمایش‌های مختلف بده، مثلا today, previous, next، قبلی بعدی، به جای روز ماهو نشون بده به این صورت و امکاناتی هم حالا میتونه ذخیره بکنیم این تقویممون رو و از اینجا میتونیم بیایم بیرون. خب کلیپ بوردم از همون زمان بود ولی استفاده ازش الان خیلی سخته، به همین راحتی نبود که ما با کنترل C و کنترل V انقدر راحت کار میکنیم. کلاک رو داریم، ساعت ویندوز. خب الان خیلی ظاهر احمقانه ای داره با این عقربه های ساده و خطوط ساده ای که ولی خب زمان خودش شما مقایسه بکنید با اون سیستم عامل متنی و این خیلی زمان خودش پیشرفت شاید به حساب می اومد. برم پایین تر، کنترل اگز دقیقاً کنترل پنل هست. این همون کنترل پنلی که تو ویندوز می‌بینید انقدر طول و تفصیل داره و امکانات زیادی توش هست برای تنظیم، به همین خلاصه‌ای بود. حالا من اینجا ببینم که بله، ببینید مثلا تنها آپشنی که برای موس داره اینه که کلیدای چپ و راست رو عوض بکنه برای چپ دست ها. یه ستاپ داریم که اگه پرینتر نصب باشه میتونیم تنظیم بکنیم که اینجا ما نداریم و کامیونیکیشن پورت هم پورت های سریال هست که ما دوتا داریم اینجا، میتونیم سرعت و باد ریت و مسائل دیگه رو تنظیم کنیم و اینجا میتونیم پرینتر رو نصب کنیم، فونت نصب کنیم و به همین سادگی کنترل پنل ویندوز به همین خلاصه میشه. البته حالا یه تنظیم تاریخ و ساعت هم داریم. کلوز رو بزنیم. این ویندوز در حقیقت اولین تمرین مایکروسافت بود برای سیستم عامل گرافیکی و خیلی از چیزایی که تو ویندوزهای جدید میبینید ریشته در همین جا داره. خب نوتپد رو میبینید که الان هم تو ویندوز هست و اینجا میتونیم فایل ها رو ایجاد بکنیم، ذخیره بکنیم و کپی پیست. بذارید من اینجا متن تایپ بکنم که اون منو کامل فعال بشه. This is a test by PC Saga. خب من انتخاب میکنم متن رو، میام اینجا. اگه دقت بکنید کات دکمه دیلیته که الان خب کنترل ایکس به طور مثال، کپی F2 که خب ما کنترل C رو الان داریم و اینجا کلیر، پیست هم اینسرته، یعنی اینا اصلا تک کلیدی بودن. خب برای اینکه خیلی از این کلیدایی که بود استفاده خاصی موقع نمیشد، کلید آزاد زیاد بود. سلکت آل یه اینسرت دیت داره که میتونه تاریخ رو برای ما درج بکنه مثل به این صورت و حتی این گزینه ورد ورپ هم الان تو نوتپد هستش با تمام پیشرفتی که داره. یه سرچ داریم و ذخیره و خیلی ساده، یعنی واقعا امکانات خیلی عجیب غریبی نداره و هنوزم نوتپد تقریبا همینه اگه دقت بکنید، جدا از این که حالا رنگای یه خورده متفاوته اما کلیاتش همینه. بریم ببینیم یکی از نوستالژی ترین نرم افزارهای گرافیکی و با کمترین امکانات ویندوز به اسم پینت. اگه دقت بکنید پینت هنوز هم خیلی فرق نکرده. البته الان تو ویندوز 11 حالا کوپایلوت و هوش مصنوعی بهش اضافه شده که با پردازندهایی که چیپ سیستمایی که چیپ نیورال رو خودشون میتونه کار بکنه. ولی جدا از این قضیه که اخیراً اتفاق افتاده، واقعا پینت هم هنوز همونه و میتونیم ازش استفاده کنیم. ببینید الان من یه سعی میکنم حالا یه مقدار مثلا پترناش استفاده بکنم. ببینید البته باید الان از این گزینه اینجا استفاده بکنیم. پینت و واقعا خیلی ساده، خیلی خلاصه. این اولین پینت بود توی ویندوز 1 و خب قاعدتا فکر کنم پینت 1 هم باشه. بذار من ابعادش رو ببینم. بله پینت 1 و 400 که دقیقا با ورژن ویندوزمون که 1400 یکیه، 1985. البته بعد از اون نرم افزار گرافیکی بهتری واقعا اومدن، حتی برای سیستم عامل داس که واقعا پینت
خیلی استفاده نمیشد ازش. ببینم نرم افزار و رایت هم خب کماکان هستش، یه چیزی بین نوتپد و ورده و کاملتر از نوتپده ولی به کاملی ورد نیست. اینجا ما میتونیم فونت انتخاب کنیم که این ویندوز ما 3 تا فونت داره. خب اون موقع فونت ها تازه داشته به این صورت اختراع می شده برای ویندوز، واقعا ابداع می شده، اینجوری نبوده که خیلی راحت این همه فونتی که ما الان داریم اون موقع باشه. و میتونستیم استایل فونتمون رو انتخاب کنیم، پاراگراف بندی داشتیم و یه سری تنظیمات مثل هدر و فوتر که الان تو ورد هم هست، خیلی جالبه. اینجا هم داریم خطکش داریم و پیج لیاوت ها رو داریم که مارژین ها رو داریم. در حقیقت خیلی شبیه رایت و ورد همین امروز ماست، یعنی اگه دقت بکنید کاملا مشخصه که سیر تکامل از اینجا شروع شده. من هدرش هم ببینم، خیلی هم ساده است، واقعا امکانات خیلی زیاد نداره. اونجا یه هدر الان برای ما اضافه کرد این قسمت، حالا من بلد نیستم باش کار کنم. و اینا تمرینایی بودش که ما رو الان به این آفیس، به این کاملی رسونده که داریم باهاش کار میکنیم. خب از ویندوز بریم بیرون. این هم از ویندوز 1. من خیلی خلاصه صحبت کردم که طولانی نشه و حوصلتون سر نره. تو ویدیو بعدی میریم سراغ بازی ها. البته اول میریم سراغ داس 6.22 و ویندوز 3.1 که بتونیم واقعا بازی ها رو اجرا بکنیم، چون بازی های حداقل نیازهایی دارن و همون موقع وارد بحث بازی ها میشیم و ببینیم که این بازیایی که الان داریم انجام میدیم کدوماشون اون موقع بودن. یادتون نره سابسکرایب، زنگوله رو فعال بکنید و لایک کنید اگه البته ویدیو رو دوست داشتید و کامنت هم برام بذارید. ممنون.